به کانال یوتیوب ماهگل خوش اومدید. سلام، من ماه منیرم و اینجا قراره کلی آموزش سوزندوزی براتون بذارم. طبق درخواستایی که دوستان زیادی داشتن گفتن که دوست دارن پلیوار دوزی رو یاد بگیرن و من به خاطر همین تصمیم گرفتم که ابتدا آموزشم رو از دوخت پلیوار شروع کنم. خب عزیزان، دوخت پلیوار یکی از انواع دوختای سنتی ایرانه که در مناطق جنوب شرقی، منطقه سیستان و بلوچستان خیلی دوخته میشه و خانم ها برای تزیین لباساشون از دوخت پلیوار استفاده میکنن که با آینه دوزی هم ترکیب میشه و البته اشتراکات زیادی هم با سوزندوزی کشورهای همسایه داره. خب پلیوار انواع مختلف داره که من سعی میکنم اینجا از نمونه های ساده شروع کنم و بعد نمونه های پیچیده تر رو براتون آموزشش رو میذارم. ببینید الان این نمونه هایی که اینجا من گذاشتم چند نمونه از دوخت های پلیواره. به این صورت کار میشه که حالا قراره یواش یواش و کم کم دوخت های مختلفش رو یاد بگیریم. سعی میکنم ابتدا از نمونه های ساده شروع کنم و بعد طرحهای پیچیده‌تر رو براتون توضیح میدم و میدوزم. خب ما برای دوخت پلیوار احتیاج داریم به نخ و سوزن و پارچه. پارچه هر نوع پارچه‌ای میتونه باشه. ما هیچ محدودیتی در انتخاب پارچه نداریم. برای نخ به صورت سنتیش خانم های بلوچ از نخ کاموا استفاده میکنن، کامواهایی که نازک هست. و حالا اگر که دوست داشته باشید که دوخت پلیوار شما ظریف باشه، من اینجا از نخ ویسکوز استفاده کردم. نخهای ویسکوز هم نخهایی هستن که تو منطقه سیستان و بلوچستان خیلی ازشون استفاده میشه و باهاش دوختهای مختلفی انجام میدن. من این دوخت ها رو با این نخ انجام دادم، ولی شما میتونید هر نخی که دوست داشتید رو انتخاب کنید. پارچه هم به سلیقه خودتون، احتیاج به یک سوزن دارید و حالا به صورت سنتیش اگر که بخواین دوخت پلیوار رو انجام بدین، شما احتیاج به مهر دارید. یعنی دوخت های پلیوار روی طرح‌های اجرا میشن که ابتدا به صورت مهر روی پارچه حک شدن. ولی حالا من میخوام به شما یاد بدم که بدون اینکه مهر داشته باشیم خودمون طرح رو روی پارچه بکشیم و بعد دوخت رو روش انجام بدیم. حالا در ادامه هم براتون توضیح میدم که چجوری میتونیم از پارچه های تارشمار استفاده کنیم و بعضی از دوخت های پلیوار رو با استفاده از شمردن تار و پود پارچه انجامشون بدیم. خب پس من ابتدا میخوام براتون این طرح رو بدوزم. فعلا این طرح رو میذارم کنار. قراره این طرح رو برای شما روی این پارچه دوخت بزنم و بدون استفاده از مهر. الان بهتون یاد میدم که چجوری این طرح رو خودتون بکشید. خب من ابتدا روی یک کاغذ براتون طرح رو میکشم و توضیحش رو میدم، بعدا روی پارچه اجراش میکنم. خب عزیزان ببینید اینجا من دوختی که انجام دادم یه دوخت بلنده. ما به این دوخت میگیم دوخت داربستی یا در گویش محلی بلوچی بهش میگن داروک. حالا برای اینکه بخوایم این دوخت داروک رو اجرا بکنیم، من اومدم روی پارچم طرحش رو ابتدا کشیدم. با خودکار حرارتی میتونید این طرح رو بکشید. بعد که از اتو استفاده بکنید و روش رو یه ذره حرارت بدید، این خودکار طرحش از روی پارچه محو میشه و فقط دوخت شما روی پارچه مشخصه. خب من روی کاغذ میام همین طرح رو براتون توضیحش رو میدم. ببینید از اینجا تا اینجا من یه طرح کوچیک رو در نظر گرفتم. شما میتونید به سلیقه خودتون طبق طرح لباسی که دارید طرحتون رو، اندازه طرحتون رو بزرگتر در نظر بگیرید. من اومدم از اینجا تا اینجا
5 سانتی متر یه خط صاف کشیدم. همون چیزی رو که اینجا اجرا کردم دارم الان روی کاغذ براتون میکشم. یه خط صاف کشیدم و حالا هر نیم سانتش رو علامت میزنم. ببینید این یه اندازه برای آموزشه که من الان دارم در نظر میگیرم. اینا رو نیم سان در نظر گرفتم. ممکنه که طرح شما یه ذره بزرگتر بشه. فعلا برای آموزش داریم این کار رو انجام میدیم. حالا از هر فاصله‌ای که من علامت زدم نیم سانت به سمت بالا میرم، نیم سانت هم به سمت پایین میام. دوباره اینجا نیم سانت به سمت بالا، نیم سانت به سمت پایین و تمام قسمت هایی رو که جدا کرده بودیم به این صورت داربست ایجاد میکنیم. این میشه طرح اصلی کار ما که حالا باید روش دوخت رو انجام بدیم. ببینید به این صورت شد. این طرح ماست. من همین رو اینجا اجرا کردم با استفاده از خطکش و خودکار حرارتی. حالا ما میخوایم سر هر کدوم از این خطها رو یک کوک بزنیم. اینجا کوک میخوره، اینجا کوک میخوره، اینجا کوک میخوره. در این قسمت ها کوک میخوره و بعد هم روش پر میشه. یعنی دوخت های پلیوار در 2 مرحله انجام میگیره. من اینو میارم خدمتتون جلو که یه توضیحی بدم. من ابتدا اومدم داربست اولیه رو زدم، مرحله اول، و بعد اومدم روش رو پر کردم، مرحله دوم، که حالا هر کدوم از این مراحل خودش شامل 2 تا مرحله میشه. حالا کم کم براتون میدوزم، متوجه نحوه دوخت میشید. پس شما پارچه و نخ رو آماده بکنید تا اینکه با همدیگه دوختمون رو شروع کنیم. خب عزیزان، من تا اینجا براتون توضیح دادم که چجوری طرحمون رو روی کاغذ بکشیم. حالا همین طرح رو با استفاده از خودکار حرارتی روی پارچه اجرا کردم. یه مقدار کوچیکی هم اجرا کردم که دوختمون همینجا به نتیجه برسه. شما اگر دوست داشته باشید میتونید این طرحتون رو بزرگتر اجرا بکنید. خب من برای اینکه مرحله اول دوخت رو که دوختن داربستا هست اجرا بکنم، میام از قسمت چپ طرحم شروع میکنم. ابتدا سوزن رو میبرم زیر یکی از تارهای پارچم و یه بست خیلی کوچیک میزنم تا اینکه نخ من به پارچه محکم بشه. من اینجا دارم از نخ کانوا استفاده میکنم. خب ببینید نخ شما محکم میشه و حالا سوزن رو از این قسمت میارم بیرون. ببینید در نظر بگیرید که ما میخوایم اینجا یک کوک بزنیم. من از قسمت بالای کوک نخ رو آوردم بیرون. پس به این صورت باید بیارم برای ادامه و این کوک رو اینجا بزنم. ببینید داربستی که ما میخوایم بدوزیمش در حقیقت به صورت لوزی کنار هم میفته. مثل زیگزاگ هایی که یک بار میریم و یک بار هم برمیگردیم. حالا توی ادامه متوجه نحوه دوخت میشید. پس وقتی که من میخوام اینجا یک لوزی بدوزم، باید کوکم رو بیارم اینجا اجرا کنم. نمیتونم ببرم اینجا اجرا بکنم یا جای دیگه. این لوزی ها ظاهرشون شبیه لوزی نمیشه دیگه اگه من بخوام بیارم اینجا بدوزم. پس من باید بیام کوک رو اینجا بدوزم. مسیر رو خودش به شما نشون میده. خب برای اجرای اولیه شما بیایید نختون رو به این صورت حلقه کنید. یک کوک اینجا انتهای خطی که کشیدید بزنید. سوزن رو از روی این نخ بیارید بیرون و نخ رو به این صورت بکشید. حالا چرا این کار رو کردیم در ادامه متوجه میشید. بهتون میگم که چرا ما این کار رو انجام دادیم. اینجا این نخی که از به سوزن من هست از زیر این نخ داره رد میشه. خب در ادامه ببینید متوجه میشید که باید بیایید سر
این خط رو کوک بزنید. اینجا نمیتونم بزنم، این ورم نمیتونم بزنم. اگه بخواد لوزی من شکل بگیره من باید بیام اینجا رو کوک بزنم. پس میام اینجا یه کوک میزنم، نخ رو میکشم، دوباره در ادامه نخ رو اینجا حلقه میکنم، یه کوک اینجا میزنم. دقت کنید وقتی لوزی من بخواد شکل بگیره من باید بیام اینجا کوک رو اجرا بکنم. مسیر رو خودش داره به شما نشون میده. خب اینجا کوکم رو میزنم، دوباره میرم قسمت بالا یک کوک دیگه میزنم. خب دقت کنید، ببینید الان این نخی که اینجا هست از زیر این نخ رد شده و از زیر این نخ رد شده. لوزی هایی که ما میخوایم بزنیم باید حتما جوری اضلاعشون باشن که نخ ها یکی در میون از زیر هم دیگه رد بشن. چرا من اومدم اینجا این کارو کردم، گفتم این نخ از زیر این رد بشه و اینجا هم از زیر رد شده؟ چون تو مسیر برگشت قراره یک نخ از اینجا رد بشه و وقتی اون رو بیفته اینا یکی در میون زیر و رو میشن. به همین دلیل من اومدم گفتم این شیوه دوخت رو انجام بدید. حالا هرچی که جلوتر برید شما متوجه میشید که اصلا باید چجوری بدوزید. لمه کار دستتون میاد. خب من به همین شیوهی که براتون توضیح دادم کوک هامو ادامه میدم تا به قسمت راست طرحم برسم. خود زدن داربست 2 تا مرحله داره. اول این زیگزاگ ها رو میزنیم و بعد تو مسیر برگشت زیگزاگ های برگشت رو که زدیم لوزی های ما کامل میشه. خب ببینید الان من به اینجا رسیدم. حالا باید بیام به انتهای راست طرحم کوک بزنم. میشه اینجا. حالا وقتی که خواستم کوک بزنم یعنی از این بالا باید یه کوک بزنم بیام به سمت پایین. ببینید دوباره باید دقت کنید زیر و رو رفتن نخ‌ها رو از هم دیگه. اینجا این نخ من از زیر این نخ رد شده، پس به اینجا که میرسه باید روی این نخ باشه. پس من برای اینجا باید سوزنم رو ببرم از زیر این نخ رد کنم تا اینکه زیر و رو رد شدن نخ‌ها رعایت بشه. ببینید الان دوباره مسیر داره به شما میگه کوک بعدی باید اینجا قرار بگیره. خب حالا برای اینکه کوک های بعدی رو اجرا بکنیم من پارچه رو نمیخوام تغییر جهت بدم تا اینکه شما مسیر دوخت رو یه موقع اشتباه نکنید. میذارم پارچه همینجور باشه و خودم دستم رو حالت کج میدوزم، یعنی از این طرف میخوام بدوزم خودم دستم رو تغییر جهت میدم. خب ببینید من وقتی که میخوام الان ادامه بدم مسیر داره به من نشون میده که کجا رو باید کوک بزنم. باید بیام یک کوک این قسمت بالا بزنم. خب من میام یک کوک به این صورت از این قسمت به این قسمت میزنم. به این صورت شد. حالا باید دقت کنید زیر و رو رد شدن نخ‌ها رعایت بشه. اینجا ما اومدیم این نخ رو ببینید از زیر این یکی رد شد، اینجا از رو رد شد. دوباره اینجا این نخ از زیر رد شده، اینجا باید رو باشه. پس من مجبورم سوزنم رو به این صورت از زیر این نخ رد کنم تا اینکه این زیر و رو رد شدن رعایت بشه. به این نکات دقت کنید. دوباره اینجا که میرسم مسیر کوک داره به من نشون میده باید بیام اینجا کوک بزنم. مسیر داره این رو به من نشون میده. حالا وقتی که من میخوام این کوک رو اجرا کنم دقت کنید. این نخ از زیر رد شده، اینجا باید رو باشه. به اینا که دقت بکنید شما لوزی هایی که درست اجرا شده رو میدوزید. دوباره من اینجا یک کوک میزنم به این صورت. اینجا این نخ از زیر رد شده، اینجا روه، اینجا باید زیر باشه. پس من باید این نخ رو از رو رد کنم.
اینجا از رو رد میکنم، اینجا باید یکی در میان باشه دیگه. از اینجا باید سوزنمو ببرم زیر نخ. به این صورت میشه. دوباره میام یک کوک این بالا میزنم، دقت میکنم اینجا این نخ از رو رد شده، اینجا از زیر رد شده، پس اینجا باید از رو باشه. پس من سوزنم رو باید از زیر رد بکنم به این صورت. خیلی هم دقت کنید که سوزن شما تارهای نخ رو نگیره. و بعد بیام این کوک رو اینجا اجرا بکنم. اینجا نخ از زیر رد شده، اینجا روه. و حالا وقتی من بخوام این کوک رو اجرا بکنم باید در این قسمت نخ از زیر رد بشه. اینجا باید نخ از زیر رد بشه. پس من میام سوزن رو از اینجا رد میکنم تا اینکه اینجا رو باشه، اینجا زیر باشه. و دوباره کوک بالا. شما یه مقدار که دوخت رو انجام بدید متوجه نحوه دوخت میشید. حالا من چرا دستمو اینجوری کج میکنم؟ نمیخوام که پارچه رو تکون بدم تا اینکه مسیر دوخت رو شما یه موقع اشتباه کنید. پارچه رو اصلا تغییر مسیر ندادم، تغییر جهت ندادم و دست خودم رو دارم کج میکنم. خب ببینید این دوخت رو که اینجا اجرا کردم دوباره باید از زیر این نخ رد بشم و ادامه بدم مسیر رو تا به آخر همین کار رو اجرا میکنیم. شما وقتی مسیر زیر و رو رفتن نخ‌ها رو از همدیگه متوجه بشید دیگه حتی برای طرح‌هایی که خیلی هم پیچیده هستن دیگه به مشکل بر نمیخورید. رعایت کردن همینه که به شما یه داربسته درست میده که بعد که میخواین داخلش رو پر بکنید به مشکل بر نمیخورید. خب دوباره اینجا من از زیر رد میشم، این کوک آخر رو هم میزنم. خب ببینید دوباره باید اینجا از زیر رد بشم، بیام به این سمت و اینجا میشه رو. اینجا دیگه سوزن رو میبرم پشت کار و داربست ما شکل میگیره. بعد از اینکه دوختون رو انجام دادید باز هم یه چک نهایی انجام بدید. ببینید آیا که زیر و رو رد کردن نخ‌ها رو درست و اصولی اجرا کردید. اگر که یه موقع تو کار اشتباه کرده بودید باید همینجا درستش بکنید، چون وقتی که ما میخوایم مرحله بعدی رو انجام بدیم اگر که درست رعایت نکرده باشید نمیتونید کامل و درست روی کارتون رو پر کنید. خب عزیزان تا اینجا شما تمرین کنید، چند بار از این طرح بکشید و اینکه اگر که دوست دارید شما در این کانال آموزشی با من همراه باشید ممنون میشم که مشترک این کانال بشید، یعنی باید سابسکرایب کنید و نحوه مشترک شدن هم به این صورته که شما باید یک جیمیل داشته باشید. وقتی که وارد برنامه یوتیوب میشید جیمیل خودتون رو وارد کنید، گذرواژه‌تون رو که رمزی هست که باهاتون جیمیلتون رو ساختید اون رو هم وارد کنید و بعد دیگه میتونید روی گزینه مشترک شدن بزنید، مشترک این کانال بشید تا اینکه فیلم ها هر موقع که من آپلود میکنم برای شما بیاد. و ممنون میشم که اگر این آموزش رو پسندیدید لایک کنید، اگر دوست داشتید سوالی داشتید کامنت بذارید تا اینکه منم انگیزه بگیرم برای ادامه راهم. ازتون خیلی ممنونم که تا اینجا همراه من بودید. اگر احساس میکنید که باید دوباره فیلم رو نگاه کنید یک بار دیگه بزنید از اول، یک بار دیگه نگاه کنید تا اینکه کاملا اصولی بتونید این دوخت داربستی رو اجرا کنید. ازتون خیلی ممنونم، عاشقتونم. روزتون بخیر.